سلام به همگی. امروز میخوایم قطاب اصیل ایرانی درست کنیم. یه شیرینی عید فوق‌العاده محبوب و خوشمزه که نیازی به فر و همزن نداره. این قطاب ویژگی خاصی داره که موقع سرخ کردن اصلا کف نمیکنه و به راحتی میتونید سرخش کنید. بریم با هم ببینیم. موادی که لازم داریم شامل 120 گرم کره، 110 گرم ماست، 1/4 قاشق چایخوری وانیل و حدود 250 گرم آرد که برای شیرینی پزی باید از قاشق‌های اندازه‌گیری که در کل دنیا استاندارد هستند استفاده کنیم و اندازه‌های گفته شده بر اساس همین قاشق‌ها هست. برای شروع کره رو توی دمای محیط میذاریم که کاملا نرم بشه. کره که نرم شد ماست رو بهش اضافه میکنیم. برای عطر و طعم بهترش 1/4 قاشق چایخوری وانیل هم بهش اضافه میکنیم. کره و ماست و وانیل رو هم میزنیم و خوب با هم مخلوط میکنیم. اصلا نیازی به همزن برقی هم نداریم. یه مقدار که ماست و کره و وانیل رو با هم مخلوط کردیم آرد رو اضافه می کنیم. همه آرد رو هم یک باره اضافه نمی کنیم چون جذب آردها و غلظت ماست ها با هم متفاوته. برای درست کردن قطاب ماست نباید شل و آبکی یا ترش باشه و بهتر هست که از ماست پرچرب استفاده کنید، ولی اگر ماست پرچرب نداشتید اشکالی نداره، از ماست کمچرب هم میشه استفاده کرد. یه مقدار که خمیر سفت شد بهتره که با قاشق فلزی هم بزنیم چون محکمتر هست و خمیر رو بهتر میتونه جمع کنه. خمیر که به این حد رسید و کمی جمع شد یه مقدار سطح کار رو آردپاشی میکنیم و خمیر رو روی سطح کار قرار میدیم. به دستمون هم کمی آرد میزنیم و یه مقدار خمیر رو ورز میدیم. با نوک انگشتامون ورز بدیم بهتره. این خمیر نیازی به ورز زیادی نداره و همین که جمع بشه کافیه. خمیر که کامل جمع شد آماده است. حالا یه مقدار خمیر رو تخت میکنیم و داخل کیسه فریزر قرار میدیم. برای من 200 گرم آرد مصرف شد تا خمیر به این حد رسید، ولی برای شما ممکنه بیشتر یا کمتر استفاده بشه. توی این مرحله هوای داخل کیسه فریزر رو خارج می‌کنیم و خمیر رو حداقل 2 ساعت در یخچال قرار میدیم تا کاملا خنک بشه. اگر بعد از استراحت خمیر امکان پخت قطاب براتون نبود، اصلا نگران نباشید. خمیر رو بذارید توی یخچال بمونه و تا 2 روز این خمیر رو میتونید توی یخچال نگهداری کنید و با کیفیت عالی باقی میمونه. توی فاصله‌ای که گذاشتیم خمیرمون در یخچال استراحت کنه، مواد داخل قطاب آماده می‌کنیم. موادی که لازم داریم شامل 120 گرم گردو، 75 گرم پودر قند، پودر هل 1 قاشق چایخوری سرپر و گلاب حدود 1 قاشق غذاخوری. زیاد گلاب اضافه نکنید چون نمیخوایم موادمون خیلی خیس بشه، وگرنه قطاب حالت خمیری و تلخ پیدا میکنه. فقط در حدی که موادمون منسجم بشه کافیه. ضمناً مقدار پودر قند و پودر هل سلیقه‌ایه و میتونید کمتر یا بیشتر از این مقدار استفاده کنید. پودر قند رو تا 100 گرم هم میتونید اضافه کنید و به خودتون بستگی داره که چقدر دوست دارید قطابتون شیرین باشه، ولی به نظر من 75 گرم کاملا مناسبه. و پودر هل هم طعم دهنده خیلی خوبی برای قطاب هست و قطابو خیلی خوشمزه میکنه. حالا باید گردو رو آسیاب کنیم. البته به جای گردو میتونید از بادام یا پسته هم استفاده کنید، ولی قطابای گردویی معمولا پرطرفدارتر و خوشمزه ترن. گردو رو که پودر کردیم پودر قند رو روش الک میکنیم. حتما باید پودر قند رو الک کنیم چون پودر قند خیلی نرم هست و رطوبت محیط رو جذب میکنه و حالت گلوله پیدا میکنه. حالا پودر قند و گردو رو با هم مخلوط میکنیم. پودر هل رو هم بهش اضافه میکنیم و همه مواد رو با هم مخلوط میکنیم.
عطر هل توی قطاب خیلی عالی میشه. یک قاشق غذاخوری هم گلاب اضافه و مخلوط میکنیم. همینطور که قبلا هم گفتم زیاد گلاب اضافه نمی کنیم که قطاب حالت خمیر یا تلخ پیدا نکنه. فقط در حدی که کمی مواد منسجم بشه کافیه. مواد داخلی قطاب خوشمزمون آماده است. فعلا میذاریمش کنار. آخرین موادی که آماده می‌کنیم موادی هست که می‌خوایم قطاب و بعد از سرخ شدن توش بغلتونیم. این مواد شامل 3 قاشق غذاخوری پودر قند هست که الک می‌کنیم و توی یه ظرف می‌ریزیم و بعد 1/4 قاشق چایخوری پودر هل بهش اضافه و مخلوط می‌کنیم. این مواد رو هم می‌ذاریم کنار و میریم سراغ خمیر. از 250 گرم آردی که اول کار داشتیم حدود 50 گرم باقی مونده. حالا یه مقدار سطح کار رو آردپاشی میکنیم. بعد از 2 ساعت خمیر رو از یخچال خارج میکنیم و روی سطح کار قرار میدیم. کمی با نوک انگشتامون خمیر رو ورز میدیم. دقت کنید خمیر رو زیاد ورز ندید. سطح زیر خمیر و روی خمیر رو آردپاشی میکنیم. مثل تصویر بدنه رو وسط خمیر قرار میدیم و از وسط به سمت بالا میکشیم. دوباره از وسط به سمت پایین و از وسط به سمت چپ و به سمت راست و خمیر رو به همین شکل به ضخامت حدود نیم سانتی متر باز میکنیم. خمیر رو که به ضخامت حدود نیم سانتی متر باز کردیم با لیوان، استکان یا کاتر خمیر رو برش میزنیم. من از استکان به قطر 6 سانتی متر استفاده کردم. برای پیچیدن قطاب اول یه مقدار لبه های خمیر رو نازک میکنیم، بعد یه حالت کاسه‌ای به خمیر میدیم و یه مقدار از مواد میانی وسط خمیر میریزیم. مواد میانی رو نباید خیلی زیاد بریزیم چون لبه های خمیر نباید آغشته به مواد بشه. اگر لبه های خمیر آغشته بشه خوب به هم نمیچسبه و بعد ممکنه توی روغن باز بشه. حالا مثل تصویر خمیر رو جمع می‌کنیم و لبه هاشو خوب به هم می‌چسبونیم و بعد توی دستمون حسابی گردش می‌کنیم. این روش پیچیدن قطاب روش سنتی هست. به یه روش دیگه هم میتونیم قطاب رو بپیچیم که در ادامه با هم می‌بینیم. لبه های خمیر رو کمی نازک می‌کنیم که بهتر به هم بچسبن. دستمون رو حالت کاسه‌ای قرار میدیم و یه مقدار از مواد میانی وسط خمیر میریزیم. لبه های خمیر رو به مواد آغشته نکنید که خوب به هم بچسبن. لبه های خمیر رو به هم میچسبونیم. موقع چسبوندن خمیر دستتون رو کمی فشار بدید که لبه ها کاملا نازک بشه. حالا مثل تصویر با 2 انگشت لبه ها رو برمیگردونیم. این هم روش دوم پیچیدن قطاب. توی این مرحله میخوایم قطابا رو سرخ کنیم. قطاب باید توی روغن قوطه‌ور سرخ بشه و روغن باید کاملا داغ باشه. میتونید مثل من از یه ظرف کوچیک استفاده کنید که نیازی به استفاده بیش از حد روغن نباشه. قطاب که طلایی شد از روغن خارج میکنیم و روی دستمال جاذب روغن قرار میدیم که روغن اضافیش گرفته بشه. برای سرخ کردن قطابایی که به شکل نیم دایره پیچیدیم باید اول قسمت پیچش وارد روغن بشه. همه قطابا رو به همین شکل سرخ میکنیم. البته میتونید قطابا رو توی فر هم قرار بدین، ولی اگر دوست دارید یه قطاب سنتی و بی‌نظیر داشته باشید بهتره که سرخش کنید. رسیدیم به مرحله آخر درست کردن قطاب خوشمزمون.
قطابایی رو که سرخ کردیم توی پودر قند و پودر هلی که قبلا آماده کردیم میغلطونیم. نکته‌ای که اینجا خیلی مهمه اینه که هرچی قطابا گرمتر باشن پودر قند بیشتری جذب میکنن و هرچی که سردتر شده باشن پودر قند کمتری جذب میکنن. معمولاً زمان مناسب برای غلتوندن قطابا داخل پودر قند زمانیه که ولرم شده باشن، چون اگر خیلی سرد بشن اصلاً دیگه پودر قند رو جذب نمی‌کنن. اینم از بافت داخلی قطاب خوشمزه‌مون. ببینید چقدر عالی شده؟ هرچی از خوشمزگی و خوش عطر و طعم بودن این قطاب بگم کم گفتم. نوش جونتون. اگر میخواید قطاب رو برای مدت طولانی نگهداری کنید میتونید وقتی قطاب آماده شد بدون اینکه پودر قند بزنید داخل ظرف دربسته توی فریزر تا 2 ماه نگهداری کنید و زمانی که خواستید استفاده کنید قطاب رو از فریزر خارج کنید و بعد از اینکه به دمای محیط رسید پودر قند روش بریزید و میل کنید. البته جذب پودر قندش کم میشه. دوستان عزیزی که درخواست آموزش شیرینی بدون فر و همزن داشتید، امیدوارم این ویدیو رو بپسندید و خوشحال میشم نظراتتون رو توی کامنت ها برام بنویسید. دوستان خوبم ممنون از همراهیتون. لطفاً اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید، کانالم رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که اگر ویدیوی جدید گذاشتم با خبر بشید.